دوستان درود، وقتتون بخیر. با یک افسانه دیگه در خدمتون هستیم. اسم افسانه هست عمر جاویدان. روزگاری در یک شهر بسیار بسیار دور بازرگانی بود بسیار ثروتمند به نام زرجامه که تنها یک پسر داشت به نام فرهاد که نور چشم او بود و قوت جان او. فرهاد بسیار تیزهوش بود و فرز و چابک. در اسب‌سواری و تیراندازی مثل و مانند نداشت. وقتی بر اسب ابلق خود می نشست و تاخت می کرد باد به گردش نمی رسید. تیرش به خطا نمی رفت. همه معلمانش از او راضی بودند و می گفتند که فرهاد با یک بار شنیدن و خواندن هر درسی را از بر می شود. و این پسر چشم و چراغ خانه آن بازرگان بود. زندگی آنها به خوبی و خوشی و بی هیچ حادثه‌ای می‌گذشت تا آنکه یک اتفاق نظم زندگی آن خانواده را در هم ریخت. قضیه از این قرار بود که یک روز نزدیک غروب سوار ناشناسی در مقابل خانه آنها از اسب پیاده شد و برای زرجامه پیغام فرستاد که از سفر بسیار دور باز می‌آید و خسته است و ممنون خواهد شد اگر آن شب جایی به او بدهند تا استراحتی بکند و صبح فردا به راه خود ادامه بدهد. زرجامه که مهربان بود و مهمان نواز با عزت و احترام او را در خانه خود پذیرفت و به دستور او خدمتکاران بهترین اتاق را برای خواب و استراحت او آماده کردند. آن شب سفره رنگینی گستردند و خوردند و نوشیدند و بعد از آن که مهمان ناشناس از خستگی درآمد زرجامه از او خواهش کرد که داستان سفر خود را حکایت کند. فرهاد نیز در گوشه‌ای نشسته بود و کنجکاو بود که این حکایت را بشنود. مهمان ناشناس که پیدا بود رازی را پنهان می کند ابتدا انکار می کرد و عاقبت در پی اصرار زرجامه به زبان آمد و گفت در این سفر شاهد چیزهایی بودم که عجیب است و باور نکردنی. من عمرم را بیشتر در سیر و سفر گذراندم و عجایب بسیار دیدم. اما در این سفر با حوادثی روبرو شدم که به خواب و رؤیا می‌ماند. و در اینجا چند لحظه ساکت شد و به فکر فرو رفت و باز دنباله کلام را گرفت. در یک سرزمین دور اسب می‌تاختم و پیش می‌رفتم که به جنگلی رسیدم. یک جنگل انبوه. درختها طوری به هم تکیده بودند که روشنایی آفتاب پیدا نبود. درختها آنقدر بلند بودند که پنداری سرهایشان به آسمان ساییده می شود. و از همه عجیبتر پرنده ها بودند که فوج فوج از شاخه‌ای به شاخه دیگر می پریدند و آوازهای غریبی می خواندند. از اسب پیاده شدم و به آواز پرنده ها گوش دادم. حیرت کردم. مثلی بود که پرنده ها به زبان آدمی حرف می زنند. یک دست از پرنده ها سوال می کردند و دسته دیگر جواب می دادند. حس می کردم که پرنده ها برای همدیگر از اسراری حرف می زنند که هیچ کدام از چند و چون آنها خبر ندارند. دچار وهم و خیال شده بودم. حس می کردم که پرنده ها می خواهند رازی را به من بگویند یا چیزی را از من بپرسند. اما نمیخواستم در دام وهم و خیال اسیر شوم. در میان آن جنگل انبوه پیش میرفتم. گاهی به ذهنم میرسید که پرنده ها به من هشدار میدهند که جلوتر نروم. کنجکاوتر شده بودم. حس میکردم که در آن جنگل اسراری هست که کشف آن بی حرف و خطر نیست. خسته بودم. دیگر تاب و توان نداشتم. و در این حال بود که به فضای بازتری رسیدم که مثل میدان بزرگی بود در وسط جنگل. در گوشه ای از این فضای بی درخت کلبه‌ای بود. جلوتر رفتم. به کلبه رسیدم و از روزنه‌ای توی کلبه را نگاه کردم. و زنی را دیدم که موهای سفید و بسیار بلندی داشت.
آنقدر بلند که دور تا دور او را گرفته بود. این زن پشت یک دستگاه بافندگی نشسته بود و چیزی می‌بافت. کمی بیشتر دقت کردم و دیدم که آن زن مرتباً دست می‌برد و موهای سفید خود را دانه دانه می‌کند و با آن موهای سفید چیز می‌بافد. و هر بار که دانه از موهای سفید خود را می‌کند، موی دیگری به همان بلندی در جای آن در می‌آید. خیال کردم که خواب می‌بینم. کمی چشمهایم را مالیدم و متوجه شدم که خواب نیستم و آنچه می‌بینم در بیداری است. در کلبه را باز کردم و به داخل کلبه رفتم و در کنار آن زن و دستگاه بافندگی او ایستادم. و می‌دیدم که آن زن یک آن از کار خود دست بردار نیست. پشت هم موهایش را دانه دانه می‌کند و با آن چیزی می‌بافد. از او پرسیدم: ای زن خوب و مهربان، چه می‌بافی؟ آن زن سفید گیسو سرش را بلند کرد و در چشمهای من خیره شد. صورت زیبای پریمانندی داشت. دوباره از او پرسیدم: چه می‌بافی؟ در جوابم گفت: پارچه‌ای می‌بافم که هر کس از آن لباسی درست کند و بپوشد همیشه زنده می‌ماند. در اینجا مسافر ناشناس ساکت شد و دیگر چیزی نگفت. زرجام از او خواست که دنباله داستان را بگوید و او گفت: داستان من دنباله ندارد. از آن کلبه بیرون آمدم و خود را به جاده اصلی رساندم. و آنقدر رفتم تا از آن جنگل انبوه دور شدم. زرجامه گفت: دوست ناشناس من، چرا در آنجا نماندی تا آن پارچه را از آن زن بگیری و لباسی بدوزی که به عمر جاودان برسی؟ مسافر ناشناس چیزی نگفت. شاید از اسراری خبر داشت که نمیخواست بیش از آن چیزی بگوید. زرجامه با اصرار از او خواست که نشانی آن جنگل و کلبه آن پری بافنده را به او بدهد. مسافر ناشناس گفت: 20 روز تمام باید به طرف شمال اسب بتازی. در روز 20 به یک بیابان میرسی و آشیانه پرنده آتش را در بالای درختی میبینی. در آنجا باید از اسب پیاده شوی و آهسته آهسته در کوره راهی پیش بروی و رد پرواز پرنده آتش را درخت به درخت دنبال کنی و فرسنگ ها در این کوره راه بروی و از میان درختان افرای و بلوط و کاج عبور کنی تا به آن جنگل انبوه برسی و از آنجا به بعد خودت می توانی پیش بروی تا آن کلبه را پیدا کنی. مسافر تازه وارد دیگر چیزی نگفت و چون بسیار خسته بود به خوابگاه رفت. فرهاد که این حکایت را شنیده بود آن شب تا صبح خواب جنگل و پرنده آتش و پری بافنده را می‌دید. اما زرجامه چنان مجذوب این داستان شده بود که یک لحظه پلک روی هم نمی‌گذاشت و بیدار مانده بود و در همان حال در عالم رویا فرو می‌رفت و پری بافنده را می‌دید که موی سفید خود را دانه دانه می‌کند و پارچه می‌بافد. و زرجامه از خود بی خود می‌شد، از او می‌پرسید: پارچه‌ای برای من می‌بافی که لباس عمر جاویدان را با آن درست کنم؟ و این رویا دست از او بر نمی داشت و تا صبح بارها این رویا در نظر او تکرار شد. آن شب صبح شد و مسافر ناشناس بر زین اسبش نشست و تاخت کرد و از آن حدود دور شد. فرهاد آن روز به شکار رفت و داستان مسافر ناشناس را کم و بیش به فراموشی سپرد. اما زرجامه نمی توانست آن حکایت را از یاد ببرد و چندین روز پیاپی به هر جا می رفت جنگل انبوه و پرنده آتش و پری بافنده را در مقابل خود می دید و هر روز بارها در عالم خیال از پری بافنده خواهش می کرد که پارچه‌ای برای او ببافد. عاقبت در برابر این رویاهای مکرر نتوانست مقاومت کند. یک روز صبح از زن و تنها فرزندش فرهاد خداحافظی کرد و بر زین اسب سفیدش نشست و به تاق کنان دور شد. زرجامه 20 روز تمام اسب ساخت تا به بیابانی رسید و در آنجا آشیانه پرنده آتش را در بالای درختی دید که بالهای قرمز رنگ او در نور آفتاب می درخشید. از اسب پیاده شد و حیوان را رها کرد
که به هر کجا می‌خواهد برود و پای پیاده رد پرواز پرنده آتش را درخت به درخت دنبال کرد و چندین شبان روز رفت و رفت تا به جنگل انبوه رسید. و اما بشنوید از فرهاد و مادرش که هرچه صبر کردند و چشم انتظار ماندند، از زرجامه خبری نرسید. 1 هفته، 2 هفته و چندین هفته پیاپی سپری شد و آنها بیخبر مانده بودند. تا آنکه یک روز اسب سفید زرجامه را دیدند که بی سوار بازگشته بود و فرهاد و مادرش بیشتر نگران شدند. بعد از آن چندین ماه گذشت و باز هم خبری نشد. یک روز صبح فرهاد از مادرش خداحافظی کرد و بر زین اسب ابلق خود نشست و به تاخت از خانه و دیار خود دور شد. او در آن شب از آن مسافر ناشناس شنیده بود که به چه ترتیب باید به کلبه پنیه بافنده رسید و به همان راهی میرفت که پدر او رفته بود. 20 روز تمام به سمت شمال اسب تاخت و در روز 20م به دشت وسیعی رسید و آشیانه پرنده آتش را در بالای درختی دید. پرهای قرمز پرنده آتش در نور آفتاب می درخشید. از اسب پیاده شده او را رها کرد که بی سوار به خانه برگردد و از آن به بعد پای پیاده می رفت و رد پرواز پرنده آتش را دنبال می کرد. و چندین شبان روز رفت و رفت و رفت تا به جنگل انبوه رسید و وارد جنگل شد. در آنجا همانطور که مسافر ناشناس گفته بود، پرنده ها را دید که فوج فوج از شاخه‌ای به شاخه دیگر می پریدند و دست جمعی آواز می خواندند. نفسش را در سینه حبس کرد و با آواز پرندگان گوش داد. حیرت کرد. پرنده ها مثل این که به زبانی آشنا برای انسان با همدیگر حرف می زدند. یک دسته سوال می کردند و دسته دیگر به آنها جواب می دادند. پنداری از رازی حرف می زدند. دچار وهم خیال شد. نزدیک بود در همانجا بماند از آن بیشتر نرود. اما همه نیرویش را جمع کرد و به راه افتاد و از لابلای شاخ و برگ درختان راهش را باز می کرد و پیش می رفت. جنگل آنقدر انبوه بود که روشنایی آفتاب در آن نفوذ نمی کرد و درختان آنقدر بلند که پنداری سرهایشان به آسمان ساییده می شد. همه نشانی ها گواهی می داد که تا اینجا راه را درست آمده. گاهی خسته می شد و تاب و توانش را دست می داد. اما نیروی جوانی در او بود و با کمی مکث کردن و در گوشه ای آسودن خستگی از تنش بیرون می رفت. فضا چنان تاریک بود که در آنجا روز با شب تفاوتی نداشت و او آنقدر رفت و رفت و رفت تا رسید به یک فضای بی درخت و روشن. در گوشه ایستاد و به اطراف نگاه کرد. کلبه ای را در یک گوشه از این فضای بی درخت دید و به طرف کلبه رفت. از روزنه نگاهی به داخل کلبه انداخت. زنی را دید با موهای سفید و بسیار بلند که پای یک دستگاه بافندگی نشسته بود و دانه دانه موهایش را میکند و با آن پارچه میبافت. و هر دانه مویش را که میکند موی دیگری به همان بلندی سر جای آن میرویید. وارد کلبه شد و جلو رفت و در کنار پری بافنده ایستاد و بو سلام کرد. پری بافنده گفت: جوان، تو کیستی؟ از چه راهی آمدی؟ چطور اینجا را پیدا کردی؟ فرهاد داستان خود را از اول تا آخر برای او شرح داد و گفت: آمدم پدرم را پیدا کنم. مدت هاست که این طرف آمدی و هیچ کس از او خبری ندارد. پری بافنده گفت: جوان، من از پدرت خبری ندارم. فعلا فکر او را از سرت بیرون کن و در اینجا بمان. بلکه دوستان من بیایند و از پدرت خبری داشته باشند. فرهاد با حیرت به او نگاه میکرد. پری بافنده برای او شرح داد که من در حدود 100 سال است که در این کلبه زندگی میکنم. جانوران و پرندگان جنگل دوستان من هستند و هر کدام از آنها به موقع خود میآیند و کاری برای من انجام میدهند.
یوزپلنگ برای من گندم ها را آرد می کند، خرس برایم آرد می پزد و سمور ظرف هایم را در آب دریاچه می شوید. و من کاری ندارم جز اینکه بنشینم و پارچه ببافم. و در این 100 سال زندگیم به خوبی و خوشی گذشته. همه چیز مطابق میل من است. همه جانوران جنگل در خدمت من هستند. و در این سالهای طولانی فقط موهایم سفید شده. وگرنه صورت و اندام من جوان مانده. پری بافنده دیگر حرفی نزد و یک سینی بزرگ جلوی او گذاشت که توی آن چند نوع غذای و شیرینی بود. مثل کباب کبوتر با چاشنی سیر و سرکه، مربای توت فرنگی و کیک سیب که همه را خرس پختی و آماده کرده بود. و پری بافنده اصرار داشت که از کیک سیب بیشتر بخورد که به عقیده او خرس در تهیه این نوع کیک تخصص داشت. فرهاد که بسیار خسته و گرسنه بود با اشتها غذا خورد و میخواست برود و ظرفهای غذا را بشوید که پری بافنده به او گفت زحمت نکش، سمور میآید و ظرفها را میبرد و میشوید. فرهاد گیج و متحیر اطرافش را نگاه میکرد. پری بافنده از جا بلند شد و تشکی را که از پوست خز درست شده بود در گوشه پهن کرد و از او خواست که روی آن بخوابد. فرهاد بی آنکه چیزی بگوید روی تشک دراز کشید. پری بافنده لحافی از اطلس روی او انداخت و فرهاد از بس خسته بود به خواب رفت و دیگر چیزی نفهمید. اما نزدیک نیمه شب از خواب بیدار شد و اما در بستر ماند و چشمهایش را بست و خود را به خواب زد تا ببیند در آن کلبه چه اتفاقاتی می‌افتد. چند دقیقه نگذشت که مرد بسیار ریز اندامی که قد و بالایش از 2-3 وجب بلندتر نبود و لباسی از برگ‌های بلوط به تن داشت وارد شد و در مقابل پری بافنده تعظیمی کرد. پری از او پرسید در جنگل خبر تازه‌ای نیست؟ مرد چند وجبی گفت خیر قربان، در جنگل هیچ خبری نیست. صدایش به بعبع بزغاله شباهت داشت و آن مرد دیگر چیزی نگفت و رفت. بعد از او یک خرگوش وارد کلبه شد و چنان تعظیمی کرد که گوشهای درازش به زمین رسید. پری بافنده از او پرسید تازه چه خبر؟ خرگوش گفت خبر قابل ارزی نیست قربان، و او هم رفت و یک قورباغه وارد کلبه شد و تعظیم کنان در جای خود ایستاد. پری بافنده پرسید در جنگل خبر تازه‌ای نیست؟ قورباغه هم مثل بقیه گفت که خبری نیست و رفت. بعد از رفتن قورباغه روباه وارد کلبه شد و تعظیم کرد. پری بافنده پرسید از کجا میایی؟ روباه گفت از جنگل فیلها قربان. نمیدانید که چه جنگ و ستیزی بود بین فیلها. چنان به جان هم افتاده بودند که میترسم فیلهای کوچکتر زیر دست و پا له شوند. پری بافنده خندید و گفت برای فیلها قصه نخور. خیلی پوست گلفتند و زیر دست و پا هم که بروند چیزیشان نمی شود. در همین موقع پرنده‌ای از پنجره وارد شد و روی دسته صندلی پری بافنده نشست. پرنده بالهای طلایی داشت و نوک نقره‌ای. پری بافنده از او پرسید از کجا میایی؟ پرنده گفت من در تمام جنگل‌های این اطراف دور می‌زدم و همه جا را دیدم. بازرگانی را دیدم که از راه دوری آمدی و راه را گم کرده بود و در چنگ ارواح جنگل اسیر شده. پری بافنده از او پرسید نفهمیدی که این بازرگان برای چه منظور به این جنگل آمده؟ پرنده گفت این بازرگان گویا در نظر داشته که پیش تو بیاید، اما ارواح جنگل او را جادو کردند و حالا دیگر هیچ کس را نمی شناسد و از گذشته‌اش خبر ندارد و فعلا در خدمت ارواح جنگل است و شب و روز برای آنها کار می کند، چوب می برد و برای ارواح جنگل هیزم جمع می کند. پری بافنده پرسید به چه ترتیب باید او را از دام جادو بیرون آورد تا او بتواند گذشته‌اش را بیاد بیاورد؟ پرنده گفت فقط یک راه دارد. باید غروب آفتاب یک نفر که او را میشناسد شاخی از درخت بلوطی را که نزدیک کلبه توست در آب خیس کند
3 بار آهسته به صورت او بزند که در این صورت از دام جادو آزاد می شود و گذشتش را به یاد می آورد. فرهاد که فهمیده بود بازرگانی که پرنده از او حرف می زند کسی جز پدر او نیست، از جا بلند شد و جلو رفت، از پری بافنده تشکر کرد و گفت: پری بافنده، به من کمک کن تا پدرم را پیدا کنم و او را از دام جادو بیرون بیاورم. پری بافنده گفت: خیالت آسوده باشد، من به تو کمک خواهم کرد. و با او از کلبه بیرون آمد و شاخه از درخت بلوط را که در بیرون کلبه بود کند و به دست او داد و قمقمه را نیز پر از آب کرد و گفت: این 2 چیز را با خودت ببر و مثل 2 چیز بسیار قیمتی از آنها محافظت کن. راه طولانی است و هر وقت تشنه‌ات شد کمی از آب قمقمه بخور و مراقب باش که ذخیره آب تو تمام نشود. در این راه چشمه آب وجود ندارد. و پیش از آن که فرهاد حرفی بزند، پری بافنده چند بار سود زد. یک روباه بزرگ از میان درخت‌های جنگل بیرون دوید. دوان دوان خود را به او رساند و گفت: پری بافنده، با من چه کار دارید قربان؟ پری بافنده به روباه گفت: این جوان را به پشت خود سوار کن و او را ببر به سرزمین ارواح جنگل. روباه در مقابل فرهاد خم شد. فرهاد بر پشت او نشست و روباه مانند تیری که از کمان جسته باشد به شتاب حرکت کرد و رفت و رفت و رفت. نزدیک ظهر او را به حاشیه سرزمین ارواح جنگل رساند. فرهاد از او تشکر کرد و پای پیاده به راه افتاد و ساعتها در آن سرزمین عجیب از این طرف و آن طرف رفت تا آنکه عاقبت پدرش را دید که سوار یک گاری پر از هیزم بود و به طرف کلبه‌ای در آن نزدیکی می‌رفت. هرچه او را صدا زد بیفایده بود. ناچار دنبال گاری دوید. گاری در مقابل کلبه ایستاد و زرجامه پایین آمد تا بارهای هیزم را به انبار پشت کلبه ببرد. فرهاد جلو دوید و گفت: پدر، صبر کن، مگر مرا نمیبینی؟ من فرهادم، پسر تو. زرجامه اعتنایی نکرد. نه او را میشناخت و نه از گذشته چیزی میدانست. فرهاد داستان خود را از اول تا آخر برای او شرح داد، اما او چیزی را به یاد نمی آورد و بی آنکه به او توجهی کند مشغول جابجا کردن هیزم‌ها شد. فرهاد ناچار در گوشه‌ای صبر کرد تا غروب آفتاب نزدیک شده. در آن موقع شاخه بلوط را در آب خیس کرد و 3 بار آهسته به صورت پدر زد. زرجامه ناگهان به خود آمد و گفت: فرهاد، تو در اینجا چه می‌کنی؟ فرهاد یک بار دیگر داستان خود را برای او حکایت کرد. زرجامه همه چیز را به خاطر آورد و فرهاد را در آغوش گرفت و صورت او را غرق بوسه کرد. از او پرسید: از چه راه می شود به کلبه آن پری بافنده رفت؟ فرهاد گفت: یک روباه مرا اینجا آورد. پری بافنده به او گفت که مرا به اینجا بیاورد. پدر و پسر در این گفتگو بودند که روباه بزرگ خود را به آنها رساند و پشتش را خم کرد و هر دو بر پشت او نشستند و روباه باز مثل تیری که از کمان جسته باشد حرکت کرد و به شتاب آنها را از سرزمین ارواح جنگل بیرون برد و چند ساعت بعد آنها در کنار کلبه پری بافنده بودند. از پشت روباه پایین آمدند، از او تشکر کردند و وارد کلبه شدند. اما کلبه در هم ریخته و آشفته بود. از پری بافندی و دستگاه بافندگی او اثری نبود. یک یوزپلنگ و یک خرگوش و یک قورباغه آن مرد چند وجبی در کلبه دور هم جمع شده بودند. پنداری عزا گرفتند. روباه که تازه از راه رسیده بود از آنها چیزهایی پرسید و نزد زرجامی و فرهاد آمد و گفت: من زبان شما انسانها را خوب بلدم. داستان از این قرار است که ارواح جنگل بعد از آن که فهمیدند که شما 2 نفر به کمک پری بافنده از سرزمین آنها فرار کرده اید به او شک بردند که مبادا برای هر دوی شما پارچه ببافد تا با آن لباس درست کنید و به عمر جاویدان برسید. به این علت آمدند و او را با دستگاه بافندگیش از اینجا به سرزمین خود بردند.
ارواح جنگل به پری بافنده گفته بودند که آدمی حق ندارد عمر جاودانه داشته باشد، که اگر انسانها عمرشان خیلی طولانی باشد یا عمر جاودان پیدا کنند، تعدادشان آنقدر زیاد می شود که در روی کره زمین دیگر جایی برای همه پیدا نمی شود. پس باید یک عده بروند تا جا برای بقیه باز شود. اما پری بافنده خیلی مهربان بود و از این راز باخبر نبود و اگر ارواح جنگل دخالت نمی کردند، شاید شما 2 نفر به عمر جاودان می رسیدید. زرجامی و فرهاد حرفهای او را به دقت گوش دادند و چیزی نگفتند و با او خداحافظی کردند و به راه افتادند تا از جنگل بیرون بروند. هر دو می دانستند که راه دور و درازی در پیش دارند، اما دلشان خوش بود و آسوده خاطر بودند. دیگر در فکر عمر جاودان نبودند و آرزو داشتند هرچه زودتر به خانه برسند و در طی عمر کوتاه خود مزه خوشبختی را بچشند. قصه ما به سر رسید. امیدواریم که قصه ها هم به سر برسه. حق یارتان.